تاریخ لیست و تعداد سکه‌های پروژه جذاب تبس و آب مشخص شد. درود دوستان، نازنینم. امیدوارم حال دلتون عالی باشه و از هر جای این کره خاکی تصویر منو میبینید سلامت باشید. چنل آرتمیاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امروز میخوایم بپردازیم در مورد 2 تا اطلاعیه مهمی که توی چند روز اخیر توی پیج رسمی ایکس پروژه تبس و آب در واقع بارگذاری شد و مطالب خیلی مهمی اونجا اشاره شد. میریم به جزئیاتش بپردازیم. تو اطلاعیه اول در واقع اونا سعی کردن بیان یه سری شفاف سازی بکنن در مورد مسیری که قراره ادامه بدن، در مورد رودمپی که دارن و چه اهدافی دارن و چه پروژه‌ای رو قرار رام بکنن رو در موردش صحبت شده. تو قسمت اول این اطلاعیه گفته شده که در مورد علت این که ما اومدیم اون شبکه‌ای که قرار بود روش لانچ بشن رو چرا عوض کردیم، چون همونجوری که اطلاع دارید قرار بود اول روی بستر سولانا در واقع لانچ بشه، اما بعد از مدتی اعلام شد که خب سولانا از پروژه تبس و آب حمایت نکرد و خود تیم تصمیم گرفت روی شبکه در واقع هوشمندتر، روی شبکه با سرعتی بیشتر حتی و کارمزد کمتر بیاد که خب اخیراً خود پیج رسمی تون اعلام کرد که پروژه تبس و آب قراره که روی شبکه تون لیست بشه که این خودش باعث میشه که اعتبار پروژه. توی قسمت دوم این اطلاعیه اول در مورد آپشنایی که در مورد بوست کردن هست توضیح داده. اومده گفته که ما این امکانات رو به صورت رندوم فعال کردیم. خب یه علامت X2 در مقابل بالانس شما ایجاد میشد. شما میتونستید با هزینه 1 تن که پول تون کیپرتون رو وصل بکنید و هر چقدر بالانس دارین رو 2 برابرش بکنید. یا در قسمت بوست کردن مولتیپلی X2 داشت، یعنی که شما میزان تعداد سکه‌ای که با هر تپ کردن میتونستین به دست بیارین رو 2 برابر بکنید. این هم به صورت تو اکثر پروفایل‌ها فعال بود، تو اکثر اکانت‌ها فعال بود، اما اون قسمت اینکه تعداد بالانس‌ها رو 2 برابر بخوایم بکنیم به صورت رندوم فعال میشد و شما تو مدت کوتاهی بایستی حتما این کارو میکردید. من ویدیوی در واقع آموزش کامل تبس و آب رو کامل ساختم، 0 تا 100 رو ویدیوش اینجا قرار میدم. حتی تو اون ویدیو توضیح دادم به چه صورت که بتونید بالانستون رو 2 برابر بکنید. نکته خیلی مهمی که باید بهتون اشاره بکنم اینه که دوستان از هر گونه رفتار غیر متعارف یا رفتار رباتگونه‌ای که باعث بشه تعداد سکه‌های شما 2 برابر بشه یا تعداد ماینتون زیاد بشه بپرهیزید، چون خود تیم اعلام کرده که یکی از علت‌هایی که یکم طول کشید لیست شدن، تاریخ لیست شدن رو اعلام بکنن این که داشتن بررسی می‌کردن اکانت هایی که واقعا خب حالا اکانت های فیک استفاده کردن یا از کلیکرهای اتوماتیک استفاده کردن یا اومدن مثلا خیلی از پیج ها متاسفانه اعلام میکردن تاریخ گوشتون رو عقب جلو بکنید، نمیدونم تعداد سکه‌هاتون زیاد بشه. اینا همه باعث میشد که شما رفتار رباتگونه داشته باشید و به راحتی پیج شما بلاک خواهد شد. یه نکته دیگه هم که خیلی مهمه، خیلی از دوستان نگران اینن که ما چطوری سکه‌ای رو که ماین میکنیم و تبدیل به ریال یا پول بکنیم. حالا فرق میکنه حالا پروژه تبس و آب باشه یا همستر باشه یا هر پروژه دیگه ای. میبینم تو یوتیوب و توی سایت های دیگه و اینستاگرام اینا دارن کلاهبرداری میکنن. 2 تا نکته خیلی مهمه که بهتون اشاره بکنم. یه عده میان میگن آقا شما اگه نمیتونید بدین به ما برای شما در واقع نقد میکنیم. مثلا بر فرض مثال قراره که شما 2 میلیون تومان مثلا سود بکنید، یک 500 رو برمی‌دارم 500 تا میدم به شما. هیچ نگران نباشید، 0 تا 100 نقد کردنش رو داخل پیج براتون قرار میدم. نکته دوم این که خیلی‌ها اعلام میکنن که بیایید صرافی خارجی ثبت نام بکنید، لینک ما اینه، بیایید الان چون همونجور که اطلاع دارید خیلی از صرافی‌هایی که بچه‌های تو ایران دارن باهاش استفاده میکنن که اخیراً بینگیکس بود، بینگیکس هم داره کم کم اعلام میکنه که اعراض هویت اجباری لازم خواهد بود و ایرانی‌ها متاسفانه نمیتونن توش اعراض هویت بکنن و استفاده بکنند و یه سری صرافی‌های عجیب و غریب
مثل توبیتو، یه سری اسمای عجیب و غریب داره اصلا که خیلی هم اسمشون شبیه مکسی و بینگیکس هست، دارن سوء استفاده میکنن. رنگ های عجیب و غریب توی کوین مارکت کپ زیر 100 هستش و اصلا معتبر نیست دوستان. من خودم اعتقادم اینه که نباید تو صرافی دیگه زیر رنگ 30 مارکت کپ توش عضو شد، چون واقعا خطرناک هستش. دوم این که اصلا برای نقد کردن سکه‌هاتون اصلا نیاز به هیچ صرافی خارجی نیست، مگر اینکه شما بخواید به ریال تبدیل بکنید برید صرافی ایرانی ثبت نام بکنید. دومی که اصلا خود تونکیپر یه قسمت یه امکاناتی داره که حالا ما تو دنیای ارز دیجیتال بهش میگیم سواب کردن، مستقیم داخل خود کیف پول تونکیپر میتونید تعداد این سکه‌های هر ایردراپتون رو تبدیل به تون بکنید و از اونجا انتقالش بدید به یک صرافی ایرانی، تون رو تبدیل به ریال بکنید. تمام این مراحل رو مرحله به مرحله با جزئیات آموزشش رو برای شما قرار میدم، پس نگرانی در این مورد نداشته باشید. بحث تبدیل کردن به ریال و اینا رو به کسی، به عهده کسی نذارید و از ثبت نام کردن تو صرافی‌های مسخره‌ای که تو همین یوتیوب خیلی ها دارن اعلام میکنن فقط برای اینکه رفرالشون رو بدن یه سودی هم اونجوری بگیرن، پریز بکنید دوستان. اصلا نیاز به ثبت نام در هیچ صرافی خارجی نیستش. صرافی ایرانی هم بهترین صرافی که ایرانی که الان جزو رنگ های اول هستش و بیشترین حجم داره صرافی نوبیتکس هستش که اونم آموزشش رو به صورت کامل برای شما به زودی قرار خواهد داد. احتمالاً تو یکی دو تا ویدیو آینده، تو یکی دو روز آینده برای شما آپدیت خواهم کرد. تو بخش دیگه از اطلاعی اولیه‌شون در مورد فیوچر پلنشون صحبت کردن، قراره اینکه اصلا چه کار بکنن، برنامه‌های آیندهشون چیه و این میتونه نکته خیلی مثبت این پروژه باشه. همونجوری که رو اسم تفسوآپ به نظر میاد و خودتون هم تا الان این حدس رو زدید و میدونید، خب یه پروژه سوآپ هستش، در واقع یک صرافی غیر متمرکز میتونه باشه و هست. اما در کنار این قضیه اعلام کرده که ما روی پلتفرمی به نام سوشیال فای داریم کار میکنیم که یک پلتفرم هوش مصنوعی هستش و قراره کارهایی با این پلتفرم انجام بدن. بنابراین کاملا راهشون مشخصه. علاوه بر این که از رو اسمش میشه فهمید یک سوآپ خواهد بود، یک صرافی غیر متمرکز خواهد بود. شاید خیلیاتون بگین آقا صرافی متمرکز چیه، سوآپ چیه؟ من توی ویدیوی انواع صرافی ها رو توضیح دادم، حتما اون ویدیو رو بالا براتون میذارم، حتما استفاده بکنید ازش. دوستانی که واقعا از دنیای ارز دیجیتال اطلاعی کمی دارن و انواع صرافی ها رو نمیشناسن، این ویدیو رو ببینید، حتما تفاوت صرافی‌های متمرکز و غیر متمرکز رو حتما اونجا یاد خواهید گرفت. یکی از تفاوت‌های فاحش پروژه همستر و تفسوآپ اینه که واقعا همستر اعلام نکرده چه پروژه‌ای هست، چه کاری میخواد انجام بده، اصلا رودمپش کامل مشخص نیست و اهداف پروژهش. اما همستر کامل شفاف مشخص گفته تو هوش مصنوعی قراره کار بکنه و اینکه قراره یک سوآپی باشه و این میتونه به جذابیت این پروژه خیلی اهمیت بده و به خاطر همینه که بنیانگذار پروژهتون آقای پاول دروف از این پروژه حمایت کرده، در حالی که اصلا صحبتی از همستر نکرده. شاید به خاطر همینه که کاملا پروژهش شفافه و اهداف این پروژه کاملا مشخص شده. توی قسمت بعدی از اطلاعیه اولش در مورد بیهایند و اینکه چه افرادی پشت این پروژه هستن صحبت شده و خیلی جالبه که بدونید اعلام کرده که متخصصانی در حوزه وب 3 گیمینگ از 25 ملیت مختلف تو این پروژه فعالیت میکنن که این خودش نشان دهنده یک تیم بزرگ و قوی هست که پشت این پروژه هست و که این خودش میتونه جذابیت این پروژه رو افزایش بده. اما تو اطلاعیه دومش که تا همین یکی دو روز گذشته توی پیج رسمی X منتشر شد، اعلام کردن که خب همونجوری که اطلاع دارید قرار بود قبلا 2 تیر لیست بشه، اما خب یه سری سازوکارها مخصوصا همون بررسی اکانت های فیک، همچنین صحبت کردن با صرافی‌های مختلف باعث شده که یه مقدار عقب بیفته و تاریخ لیست شدنشون رو 11 تیر اعلام کردن. البته دوستان این نکته رو توجه بکنید که 11 تیر دقیقاً تاریخی نیست که لیست بشه و شما بتونید برید بفروشید. در واقع اینجوری اعلام شده که 11 تیر
عملیات ماین کردن توی ربات متوقف خواهد شد و تا 11 تیر شما فرصت دارید که از رباتش استفاده بکنید و سکه ها رو ماین بکنید. خب با توجه که تپساب جذابیت خیلی خوبی داره، تا همین مدت کوتاهی تونسته 55 میلیون کاربر رو در واقع داشته باشه و جذب بکنه. اما در قسمت دیگه از این اطلاعیه رسما اعلام کردن تعداد سکه‌هایی که قرار عرضه بشه. تو تاریخ 11 تیر دقیقاً فاز ماین کردن این سکه ها متوقف خواهد شد و وارد فاز لیست شدن خواهد شد. خب حالا یه مدت کوتاهی هم ممکنه طول بکشه تا حالا با صرافی صحبت بکنم و لیست نهایی انجام بشه. اما تعداد سکه هایی که قرار عرضه بشه این تعدادش خیلی جالبه و به تعداد 1 میلیارد از این سکه قرار در واقع عرضه خواهد شد که این نشان از قیمت بالای این توکن خواهد بود. خب من برای همستر هم به کمک مارکت کپ قیمتش رو مورد بررسی قرار دادیم و بررسی کردیم که قراره با چه مارکت کپی لیست بشه. اگه دوست دارید مفهوم مارکت کپ رو بدونید و اینکه اصلا معنیش چیه، چه کاربردی داره تو دنیای ارز دیجیتال، حتما این ویدیو که در مورد همستر صحبت کردیم مارکت کپ رو هم اونجا توضیح دادم. اما به صورت خلاصه مارکت کپ در واقع معنیش تعداد سکه‌های در گردش اون ارز ضرب در قیمت اون ارز، یک مفهومی رو ایجاد میکنه به نام مارکت کپ که به ارزها رنک میده تو سایت کوین مارکت کپ. خب معمولا هم سکه ها ابتدای کار که لیست میشن، هر ارزی که قرار لیست بشه معمولا با مارکت کپ زیر 1 میلیارد دلار لیست خواهد شد. یعنی شما اگر تعداد سکه هاش رو ضرب در قیمتش بکنید زیر 1 میلیارد میشه. خب دوستان، شما مارکت کپ 500 میلیون دلاری در نظر بگیرید با تعداد سکه‌هایی که از طرف تیم اعلام شده که گفتن 1 میلیارد از این سکه وجود خواهد داشت. با یه ضرب تقسیم خیلی ساده متوجه میشید که میتونه قیمت حدود 50 سنت داشته باشه. اما خب در جریان هستید که داخل خود ربات تعداد سکه‌هایی که عرضه شده خیلی زیاده، به تریلیون میرسه واقعا و خب مشخصا معلومه که حداقل بین حدوداً 6 صفر کم خواهد شد. بر فرض مثال، البته این به صورت فرضی و تقریبی هستش با توجه به محدودیت مارکت کپ بازار. ببینید دوستان، وقتی که 6 صفر از تعداد سکه‌های شما کم بشه، بر فرض مثال اگر 100 میلیون از این سکه رو داشته باشید، 6 صفر ازش کم بکنید میشه تعداد سکه‌هایی که به شما خواهد داد 100 سکه هست و این 100 سکه رو ضرب در 50 سنت بکنید تقریبا همون حدود 50 دلار خواهد شد و حدود 50 الی 60 دلار احتمالاً به هر شخصی تعلق بگیره. شما اگر بخواید تعداد صفر کمتری رو مد نظر بگیرید، من فکر می‌کنم مارکت کپ اصلا جواب نمیده و نمیتونه، مگر اینکه با مارکت کپ خیلی بالاتری لیست بشه که احتمالش خیلی کم هستش. ببینید مثلا مارکت کپ 800 اگر در نظر بگیرید، 800 میلیون دلار و ممکنه قیمتش روی 80 سنت بیاد حتی، و این یه مقدار از واقعیت بدوره. خب توی پروژه نات کوین هم همینجور بود، تعداد سکه‌هایی که در واقع داده بودن حتی به اندازه خود همستر نبود و تعداد کاربراش تقریبا نصف بود، اما اونجا هم 3 صفر کم شد. اما اینجا شما مد نظر داشته باشید که تعداد کاربراش 55 میلیون هستش و تعداد صفراش هم خیلی، تعداد سکه‌هایی هم که در واقع اومده ماین شده خیلی زیاد هستش و با دو تا چارت های خیلی معقولانه به نظر میاد که حداقل 6 صفر کم بشه و قیمت 50 سنت 60 سنت میتونه مد نظر باشه و نفری 50 دلار 40 دلار بیشتر مد نظر نخواهد بود، چون تعداد سکه‌هایی که قرار عرضه بشه بسیار کمه و قیمتش بالاست. خب دوستان، منتظر میمونیم که 11 تیر چه اتفاقی میفته. آیا پروژه واقعا به صورت رسمی وارد فاز لیست شدن میشه یا نه؟ همونطور گفتم توجه کنید که عجله نکنید برای فروش، در دام کلاهبرداران نیفتید، بحث فروختن سکه‌هاتون رو ندین کسی دیگه براتون انجام بده و از طرفی تو هر صرافی که اعلام میشه ثبت نام نکنید که الان صرافیایی که واقعا اعتبارش خیلی بالاست و ایرانی‌ها میتونن باشه کار بکنن واقعا کمه. فقط خود بینگیکس هستش که اعراض هویت فعلا اعلام شده که میتونیم فعالیت بکنیم، اما به زودی احتمالاً
این مشکل وجود خواهد آمد و ایرانیایی که بچه‌هایی که تو ایران هستن نمیتونن ازش استفاده کنن. البته من سعی میکنم که یک صرافی جایگزینی پیدا بکنم، اما تا الان صرافی که بشه واقعا باش کار کرد پیدا نکردم. اما همونطوری که اعلام کردم شما به صرافی خارجی نیاز ندارید برای بحث فروش ایردراپاتون، مگر اینکه بخواید وارد دنیای ارز دیجیتال بشید، بحث ترید و فروش و اثبات و اینا باشه که خب ما تو بحث پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال صرافی معتبر رو معرفی خواهیم کرد و اون صرافی ایرانی که قراره باشون کار بکنید و من تقریبا 5-6 سال دارم باش کار میکنم و مشکلی هم باش ندارم. قبلا با یه صرافی دیگه کار میکردم، اما تقریبا 5 سالی هست که دارم با صرافی نوبیتکس کار میکنم و به موقعش در مورد این صرافی صحبت خواهم کرد و امکاناتی که داره و رنگی که داره. احتمالاً توی ویدیوهای 1-2 تا ویدیو آینده در مورد این صرافی صحبت خواهیم کرد و آموزش دقیقش رو براتون قرار میدم که اگه یه موقع بخواید تو هر ایردراپی سکه‌هاتون رو تبدیل به ریال بکنید، به راحتی بتونید به یه صرافی ایرانی انتقال بدید و سکه‌هاتون رو تبدیل به ریال بکنید. امیدوارم که این آموزش براتون مفید واقع شده باشه. اگر نقطه نظری دارید حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. اگر جزء نفرادی هستید که با ایردراپ ها و دنیای ارز دیجیتال آشنا شدید و دوست دارید اطلاعاتتون در مورد ارز دیجیتال افزایش پیدا بکنه، حتما کانال رو سابسکرایب بکنید. مطمئنا ویدیوهای خیلی جالبی رو برای شما بارگذاری خواهم کرد و سعی میکنم همیشه واقعیت ها رو اعلام بکنم و سعی بکنم که خب همونجوری که میتونید دنیای ارز دیجیتال دنیایی که توش کلاهبرداری و آدمایی که در کمین افرادی هستند که اطلاعات کمی دارند خیلی زیادن. من سعی میکنم که تمام این کلاهبرداری رو اعلام بکنم و در واقع از سرمایه‌تون بتونید محافظت بکنید. ما تو پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال تمام مفاهیمی که شما لازم دارید تو این دنیای ارز دیجیتال بلد باشید اونجا من قرار دادم و همینجور به صورت روزانه و هفتگی دارم ویدیوهاشو کامل میکنم. فکر نمی کنم برای آموزش دنیای ارز دیجیتال نیاز به هیچ دوره یا هر منبع دیگه داشته باشید. اونجا من هر آنچه که شما نیاز دارید و برای شما توضیح خواهم داد و دارم توضیح میدم. امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه. روزتون خوش.